خب حالا میرسیم به وردپرس. ببینید وردپرس یه سیستم مدیریت محتوا هستش، در واقع CMS Content Management System. کارش چیه؟ میاد محتوای ویدیویی، تصویری، متنی، مخصوصا متنی شما رو براتون مدیریت میکنه و عملا میذاره یه سیستمی شبیه سیستم بلاگ برای خودتون داشته باشین، یک وبلاگ برای یادداشت‌های روزانه و سایر یادداشتاتون. و در واقع اساس کار اون بر اساس یه تیبلی هست به اسم پست. حالا اون پست ها میتونن همون پست ساده باشن، میتونن پروداکت باشن، مثلا ووکامرس رو اگر روی وردپرس نصب کنین خب میذاره براتون که پروداکت ایجاد بکنه. اون پروداکت جنسشون از جنس پسته ولی به تایپ پروداکت. یا پیج ها رو داریم، مثلا صفحه تماس با ما جنسش جنس پیجه ولی در واقع به اسم پیج ما میشناسیمش ولی جنسش همون پسته. یا حتی کامنت هایی که تو وبسایتتون قرار میگیره، تو سیستم وردپرستون قرار میگیره، بهش میگیم کامنت ولی جنسش هنوز پسته. پستی هستش که تایپش رو گذاشتن کامنت در واقع. و شاخصه بارز وردپرس نسبت به رقباش، نسبت به CMS های دیگه این بودش که سو فرندلی بودش، در واقع خصایص سئو رو خیلی خوب رعایت میکرد. از اون ور SSR هستش چون دیگه با زبان PHP نوشته شده، سرور ساید رندرینگ داره. در واقع هر سری که شما یه ریکوست میفرستین اول سمت سرور HTML CSS همه موارد جنریت میشه و بعد میاد سمت کلاینت. در واقع وقتی که به براوزر میرسه براوزر یه چیز آماده رو میبینه. برای همین سو فرندلی هست، افزونهای خیلی خوبی داره برای این قضیه و خیلی کاربرد داره تو قسمتایی که مثلا میخوام بلاگ بزنن. حتی شرکت‌های بزرگ ایرانی بر بلاگشون مستقیم از وردپرس استفاده میکنن، با اینکه شاید 40 تا 50 تا نیروی دیولپر هم داشته باشن. و از همه مهمتر ببینید قضیه کدنویسی و ساختار تمیزشه. ببینید خیلی وقتا میگن که آره وردپرس خوب نیست، ساختارش داغونه، فشار به سرور میاره، کداتون خوب اجرا نمیشه. دلیلش رو جلوتر میبینیم ولی اینو مربوط به هسته وردپرس نمیشه. ببینید هسته وردپرس کدنویسیش خیلی خوبه، بست پرکتیس ها رو داره رعایت میکنه، ساختار دیتابیسش بی نهایت عالیه، در کل ساختار تمیزی داره و از همه مهمتر کور وردپرس، هسته وردپرس مدام داره آپدیت میشه. یعنی اینکه ما فرض کنیم که این اخباری که دارن میگن که وردپرس هک میشه، فلان مشکل رو داره وردپرس آسون رمز مدیریت لو میره، اینها تقریبا بر نمیگرده به هسته وردپرس. ها جلوتر میبینیم داستانشون چیه. و یه قابلیت خیلی خوبی که وردپرس داره اینه که میذاره با نصب افزونه و یا نصب پوسته ساختارش رو گسترش بدیم. همونطور که قبلا گفتم مثلا یک افزونه به اسم ووکامرس نصب میکنین و وردپرستون تبدیل میشه به یک فروشگاه. افزونه نصب میکنین مثلا برای اینکه قیمت دلار رو روز به کاربر نشون میده یا اصلا فروشگاهتون یا محصولاتی که دارین میفروشین به قیمت دلار فروخته بشه. مثلا ثانیه‌ای که قیمت دلار بالا پایین میشه درجا توی ووکامرستون هم میگه خب مثلا الان محصول 57000 تومان بود الان شده 60000 تومان به خاطر تغییر قیمت دلار. پس این اتفاقا میتونه بیفته. در واقع شما یک کور اصلی دارین به اسم وردپرس و کلی افزونه میتونین روش نصب کنین و یک پوسته و حالا امکانات خیلی زیادی رو بهش اضافه بکنید. همچنین امکان تزریق کد رو هم بهتون میده. در واقع سیستم بسته‌ای نیست، خودتون همین الان میتونین با دیدن 1 ساعت دوره PHP شروع کنین به افزونه نوشتی برای وردپرس. ببینید گفتم دقیقاً با 1 ساعت ویدیو دیدن میتونین شروع بکنین. این رو به خاطر داشته باشین. و شاخصه کلیدی که داره وردپرس این هستش که کلی محتوای آموزشی فارسی و انگلیسی، حالا به صورت محتوای متنی، به صورت محتوای ویدیویی توی یوتیوب، توی آپارات میتونین پیدا کنین براش، حتی رایگان و پولی، که من احساس میکنم محتوای رایگانش خیلی به صرفه تره چون هم هزینه نمیکنین براش و هم معمولا من حالا تو 2 تا از دوره‌های پولیشون رو هم دیدم که مدرس برای اینکه نشون بده مثلا دورش خیلی خفنه میاد سری اصطلاحات رو به کار میبره، یه سری نکات رو میگه که شاید هم مثلا اشتباه باشن ولی خب صرفا برای اینکه میخواد تبلیغ دورش باشه و دورش دیده بشه و بچه‌ها میگن واو چه دوره خفنی، در واقع یه سری اصطلاحات رو به کار میبرن. خب پس تا اینجا فهمیدی که وردپرس کارشه یک سیستم مدیریت محتوای خیلی ساده که ما میتونیم کلی قابلیت بهش اضافه بکنیم. خب بریم قسمت بعدی. حالا ما اومدیم گفتیم که در واقع میشه با نصب پوسته و یه عالمه افزونه میتونیم قابلیت وردپرس رو افزایش بدیم. ولی چه اتفاقی میفته وقتی که
تعداد افزونه ها بره بالا یا از پوسته های سنگین استفاده کنیم، ببینید کاهش سرعت رندر سمت سرور، در واقع کدها دارن هر سری ران میشن سمت سرور، با هر کلیک شما، با هر رفرش صفحه، هر کاربری که وارد سایتتون بشه یک سری کد دارن اجرا میشن. اون کدها معمولا جنسشون جنس PHP هستش و خب بالاخره اجرای 10,000 خط کد با 12,000 خط کد یه تفاوتی باید داشته باشه. حالا شاید در حد میلی سکند باشه، ولی خب بالاخره یه فشاری داره به سیستم شما، در واقع به سرور شما میاره و بعد از یه مدت که حالا مثلا وردپرس روز اول همه چی خوبه، بعد 20 تا 30 تا پلاگین نصب میکنین، یهو ارور میاد از سمت حالا میزبان هاستتون که آره سرور تنها رم کم آورده، سرور تنها CPU کم آورده. البته افزایش تعداد کاربرا خب باعث میشه که بیشتر این رندر اتفاق بیفته، ولی خب بیشتر بودن کد هم میتونه تاثیر داشته باشه. یه اتفاق خیلی بدی میفته و چشم ما مستتر هست، حالا مثلا ما میتونیم بفهمیم چقدر کدها بوده و چه اتفاقاتی افتاده، ولی خیلی حواسشون به دیتابیس نیست. مثلا خود ووکامرس رو که نصب میکنین خب کلی دیتا اینجکت میکنه، در واقع تزریق میکنه به دیتابیستون، یا مثلا تو قسمت تیبل پست ها حالا دیتا اولیه پست ذخیره میشه، مثل تاریخ ساختش و مدیر و اینجور، در واقع نویسنده پست و تایپش و اینجور چیزا داره ذخیره میشه. ولی پست متا هم داریم، در واقع افزودنی های پست. مثلا ببینین پست ساده دیگه قیمت نداره، پست ساده دیگه کوانتیتی یا حجم بازار نداره، مثلا در واقع میزان موجودی نداره. اینها رو برای اینکه اضافه بکنه ووکامرس به ساختار وردپرس میاد از پست متا استفاده میکنه و این پست متا ها میتونن وحشتناک و زیاد بشن. برای همین ممکنه این موقع ما یه پوسته نصب کنیم یا یه افزونه نصب کنیم و بدون اینکه ما بدونیم شروع کنه به پر کردن دیتابیسمون. و یه اتفاق دیگه که ممکنه بیفته، در واقع گزینه سوم، تزریق کد کثیفه. ببینید من گفتم شما با 1 ساعت دیدن دوره PHP میتونید شروع کنید به افزونه نویسی. حالا هیچ تضمینی وجود نداره افزونه که شما می‌نویسین کیفیتش خوب باشه ها. همین الان تو مخزن وردپرس چند میلیون افزونه هست، فکر کنم به میلیون رسیده الان دیگه، و عملاً کدهاشون کثیفه و خب سیستم وردپرس من چقدرشون رو میتونه بشینه ترک بکنه ببینه کوالیتیشون به چه صورته. برای همین خیلی میتونه خطرناک باشه افزونه هایی که در واقع ترک نشدن، افزونه هایی که ممکنه برای اولین بار باشه یا ممکنه از یه سایتی دانلودشون بکنه. از جلوتر میرسیم به اون گزینه و حتی ممکنه هش شده باشن. ما هنوز سر گزینه سومیم و حتی ممکنه هش شده باشن، یعنی چی؟ کدگذاری شده باشن. در واقع یک تیکه کدیه که کاربر نمیتونه بخونه، شما نمیتونین کوالیتیش رو چک بکنین، ولی از اون طرف خب سیستمتون میتونه بخونتش. در واقع حالا در واقع حالت رمزگذاری شده است که سیستمتون فقط میتونه اونها رو بخونه و اجرا بکنه. این کار هم میکنن که معمولا یه قسمت‌های لو نره. خب پس اینها میتونه خیلی خطرناک باشه، حتی میتونه سرعت لود سیستم رو بیاره پایین، چون هر سری بعد دیکد و انکد و این اتفاقا بیفته. خب و بعضی از افزونه‌ها هستن، حالا مثل اون افزونه که الان رفتیم سراغ گزینه چهارم، بعضی از افزونه‌ها هستن مثل افزونه همون در واقع فروش دلاری که بهتون گفتم، ممکنه بیاد در واقع درخواست بزنه به سرویس ثانویه، مثلا بره از سایت X قیمت دلار رو در لحظه بخونه و بیاره اینور اعمال بکنه. خب همین میتونه باعث کندی وبسایتتون بشه. در واقع به چه صورته؟ مثلا فرض کنید یه سرویس، یه سایتی به شما یه API داده مثلا برای همون خوندن قیمت دلار و هر سری سایت شما میره به اون سایت ریکوست میزنه. حالا ممکنه چند میلی ثانیه هم طول بکشه این وسط تا اتنتیکیشن اتفاق بیفته، بفهمه شما کدوم کاربر کدوم API دارین صدا میکنین، چه دیتایی باید بهتون بده. بعضی اوقات ممکنه اصلا اون سرویس پایین باشه، دان باشه و این میشه حالا میشه گفت لود مضاعف برای سایت شما. ممکنه در حد چند میلی ثانیه بیشتر، شاید نیم ثانیه ریکوست بزنه و خبری نباشه حالا تا بعد بره سولوشن جایگزینش رو اعمال بکنه. پس اتصال به سرویس ثانویه هم میتونه باگزا باشه و از جمله حالا میریم سراغ گزینه پنجم، ایجاد حفره‌های امنیتی. ببینین توی وردپرس یه سری هوک داریم، در واقع با هوک‌ها میشه به قسمت‌های مختلف کد دسترسی داشت. من خیلی راحت میتونم با ایجاد یه حفره امنیتی دیتاهای سایت شما رو بخونم، در واقع تعداد مشتریاتون، اسم مشتریاتون، چیا خریدن اگر وبسایتتون فروشگاهی باشه، یا محتوایی که نوشته شده که چه تعداد لایک خورده، چه تعداد کاربر داره سایت شما، چه اتفاقاتی تو سایت شما افتاده. من همه این دیتا ها رو میتونم داشته باشم و از همه بدتر
من اصلا میتونم خیلی راحت در واقع یک افزونه رایگان بذارم برای اینترنت، برای دانلود تو اینترنت یا همون مخزن وردپرس و عملا به عنوان ادمین لاگین بکنم. به همین سادگی میتونم خیلی ساده بگم که خب من ادمینم، بذار من لاگین بکنم، سشن به من بده، اصلا سشن ادمین رو کپی کن بده به من و من خیلی راحت وارد پنل مدیریت سایتتون بشم. و یه اتفاق خیلی وحشتناکی هم که داره میفته تو این روزها، مثلا دوام الان گزینه آخریم خیلی تو ایران داره اتفاق میفته، استفاده از نسخه های نال شده است. مثلا یه پوسته $50 توی ترم فارست هزینه‌شه. حالا نمیخوام بگم فروشگاه های خیلی معروف وردپرسی ایران ممکنه در واقع افزونه و پوسته رو نال کنن، ولی خب این اتفاق بالاخره میتونه بیفته دیگه. البته اونم به نوعی، حالا به نظر من کار درستی نیست، پوسته که نوشته شده $50 پولش هست، ما تو ایران میایم میخریم مثلا 500,000 تومان. خب این یه ذره اچاف در حق اون فروشنده بنده خدای بین‌المللیه. حالا در کل با اون کاری نداریم. خیلی وقتا میاد همون پوسته $50 که دارن 500,000 تومان تو استورهای ایرانی میفروشن، یهو میبینید یه سایت گذاشته 30,000 تومان برای فروش. یه لحظه شک نمی‌کنین چرا این قیمتش پایین‌تره، یا اصلا بدتر بعضی از سایت‌ها واسه دانلود رایگان گذاشتن، واسه دانلود به صورت رایگان گذاشتن اون رو. اونجاست که آدم باید شک بکنه خب چرا این آدم اینقدر این کارو کرده، می‌خواسته بازدید بگیره، می‌خواسته چه اتفاقی بیفته. معمولا اینها میان از نسخه‌های استفاده میکنن که خودشون رو یک بار حالا کشورهای دیگه و دیولپرهای دیگه نال کردن، در واقع اومدن یه کدی اینجکت کردن، یه بلایی سرش آوردن، یه بکدوری گذاشتن توش، حفره امنیتی گذاشتن توش و خودشون هم دوباره میان اضافه میکنن. مثلا من یه سایت ایرانی میشناسم که اصلا دیگه معروف کاری که انجام میده رو پوست و افزونه وردپرس، قشنگ میگم خب این باگو داره، این باگو داره، این باگو داره، و وقتی تست میکنیم میبینیم آره دقیقاً همون باگ‌ها رو ایجاد کردن، همون بکدورها رو ایجاد کردن و همیشه همون کار رو دارن انجام میدن. و کاربر عادی هم خب متوجه نمیشه دیگه، خوشحال از اینه که حالا یه پوسته $50 یا 500,000 تومانی اومده به رایگان دانلود کرده، خیلی خوشحال، میره نصب میکنه و اتفاقای وحشتناکی میفته که حالا در ادامه بهشون میپردازیم. حالا باید چیکار بکنیم تا امنیت وردپرسمون حفظ بشه و سرعتش رو هم بتونیم ببریم بالا؟ در واقع این نسخه اول اقدامات هست، حالا سعی میکنم اقدامات بعدی رو هم لیست بکنم، نمیخوام حجم این ویدیو زیاد بشه. اولیش غیر فعال سازی چک آپدیت هستش. ببینید شما هر سری که میرین تو ادمین وردپرس مثلا یا میبینید پیام داده خب وردپرس جدید اومده، یا فلان نسخه برای تمت اومده، یا فلان نسخه برای یه افزونه اومده. این داره چیکار میکنه دقیقاً؟ بک‌گراند داره هر سری ریکوست میزنه به مخزن وردپرس و میپرسه از مخزن وردپرس که آپدیت اومده، آپدیت نیومده، چجوری وقتی که وارد ادمین میشین. خب همین سرعت سایت رو میتونه کم بکنه. و اگر حالا جدیدن هم اومده اتوماتیک آپدیت رو فعال بکنین، اتوماتیک آپدیت دیگه حتی سمت کلاینت هم داره این کارو میکنه. حالا خیلی وقتا البته نسخه قدیمی وردپرس هم اینجوری بودش که کلاینتی وارد وبسایت شما میشه، کاربری وارد وبسایتتون میشه، این بک‌گراند چک اتفاق میافتاد و وردپرس خودش رو آپدیت میکرد و این به نظر من یعنی فاجعه. حالا ممکنه پوسته ما با نسخه وردپرس نخونه، وردپرس جدید نخونه، یا یه افزونه که اتوماتیک آپدیت میشه بزنه کل وبسایت منفجر بشه، خطا بده. ولی حالا اصلا میگیریم اینها هم مهم نباشه، حداقلش اینه که هر سری کاربر وارد میشه باید چند میلی ثانیه بیشتر وایسه تا اون چک کردن اتفاق بیفته که به نظر من زیاد ضروری نیست. میتونیم با یه سری افزونه، حتی یکی از افزونه‌های فارسی ساز وردپرس هم بودش که این کارو می‌کرد، در واقع میگفت میخوای اتوماتیک چک رو آفلاین بکنم یا نه. یه کار خیلی مهمه دیگه که باید انجام بشه، گزینه 2، پیاده سازی محیط تسته. ببینین خب خیلی وقتا مثلا خود من میخوام یه افزونه رو تست کنم، دیگه نمیرم سر وبسایت اصلی نصب کنم ببینم چی میشه، چه جوری کار میکنه. خب همون نصب باعث میشه کلی کد به سیستمم اضافه بشه، ممکنه بکدور در لحظه ایجاد بکنه، سریع واسه طرف ایمیل کنه که آقا فلانجا بکدور هست بیا استفاده کن، یا حتی ممکنه که اصلا بره دیتابیس رو بزنه دستکاری بکنه و اینا باعث بشه که حالا حجم دیتابیس هم بره بالا. برای همین یه وردپرس تستی حالا یا لوکال میاریم بالا یا روی ساب دامینی، حتی من میگم ترجیح اینه که اصلا هاستش هم جدا باشه که اگر یک موقع خدای نکرده افزونه حالا یا پوسته آلوده بود، هاستتون آلوده نشه. این خیلی تاثیر بدی میتونه داشته باشه. معمولا من سعی میکنم جدا داشته باشم یک نسخه وردپرس که رو اون تست کنم. البته روش‌هایی هم هستش برای اینکه دیتابیس وردپرس اصلی و دیتابیس وردپرس تستی با هم سینک باشن، ولی خب باز میگم چون ممکنه دیتاتون لو بره زیاد منطقی نیست. پس یه محیط تستی هم حتما برای خودتون داشته باشین. هر افزونه هر چیزی بلافاصله رو هاست خودتون تست نکنین.
و گزینه سوم حذف افزونه‌های غیر ضروری. ببینید خیلی وقتا ما یه عالمه پوسته و یه عالمه افزونه نصب می‌کنیم روی وردپرس، بعد دیاکتیوشون می‌کنیم. خب دیاکتیو بشه آره تو رندرهای بعدی استفاده نمیشه از اون کدا، در واقع سرعت سایت رو آنچنان نمیاره پایین، ولی هنوز اون کدا اون بالاست، هنوز اون کدا رو هاستتونه. فقط کافی یک بار اکتیو کرده باشین و یک ایمیلی زده باشه یا یک سروری رو آپدیت کرده باشه، دیتایی داده باشه بیرون، بگه مثلا من روی فلان سایت نصب شدم بیاین استفاده کنید. حالا اون فردی که اون بکدور رو نوشته اطلاع داره، خیلی راحت میاد رو سایت شما، با این که افزونه یا اون پوست غیر فعاله، ولی باز میتونه همچنان وارد ادمین وردپرستون بشه. که حالا یک ویدیو هم قدیم در موردش ضبط کرده بودم، سعی میکنم اینجا تگش بکنم اگه پیداش بکنم، و این خیلی میتونه خطرناک باشه. پس لطفاً حتما افزونه ها و پوسته هایی که غیر فعال هستن رو پاک کنین و اصلا افزونه های غیر ضروریتون رو دیسیبل بکنین. خیلی وقتا ممکنه که یه مشکلاتی پیش بیاد سر این قضایا. و کاهش حجم دیتا. ببینین حالا ما خیلی وقت میام از افزونه استفاده میکنیم که روی سرور داره حجم عکس رو کم میکنه، دقیقا میشه همون گزینه قبلی، حذف افزونه های غیر ضروری. خب چه نیازی هست من هر سری روی هاستم بیام عکس و حجمش رو کم کنم؟ چرا اصلا افزونه نصب کنم؟ چرا این فشار رو به هاستم بیارم وقتی میشه از سایت تاینی پی ان جی استفاده کرد، از 1001 محصول دیگه استفاده کرد؟ پس لطفاً حجم عکس ها رو خارج از محیط وردپرس بیاریم پایین. لطفاً اگر میخواین کانفیگ خاصی بزنین که فقط یک بار قراره اعمال بشه روی متن، این رو خارج از وردپرس اصلیتون بزنین. مثلا ممکنه فرد بگه من یه افزونه میخوام که ویراستاره، اوکی، توی محیط تستی ویراستار رو بیار بالا، محتوات رو اونجا بنویس، محتوایی که کوالیفای شده، محتوایی که بهینه شده رو بیا تو وردپرس اصلیت آپلود بکن. دیگه افزونه ویراستار تو رو وردپرس اصلیت خواهشاً نصب نکن. که حالا اگه خواسته باشه میتونیم من با هم حالا مثلا لیست افزونه‌هاتون رو بفرستین، یه چکی با هم بکنیم، شاید جایگزینی داشتن بعضی از افزونه‌ها، شاید خواستیم تونستیم کاری بکنیم. خب خیلی ممنون تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنین اگر عضو کانال نیستین و این ویدیو رو لایک کنین، خیلی به من انرژی میده. اما میریم سراغ گزینه بشمرم پنجم. خب گزینه پنجم رو تقریبا توضیح دادم، سر گزینه سوم شاید اصلا جابجا توضیح دادم. گزینه پنجم مهمترین قسمت کاره. خیلی وقتا ما میگم داریم تست انجام میدیم و یادمون میره، پس لطفاً اونها رو پاک کنین. و در مورد گزینه سوم هم دوباره تاکید میکنم، حالا چون این دوتا تقریبا هم پوشانیدن تاکید میکنم. خیلی وقتا خیلی از کارا ما یه افزونه نصب میکنیم مثلا مثل المنتور و 40 تا افزونه کنارش نصب میکنیم که برایش که المان‌های مختلف رو بهمون بدن. خیلی به صرفه تر از اون موقع بریم یه دونه در واقع المنتور، حالا مثلا یکی از اکستنشن های المنتور پریمیوم رو بخریم، اون رو استفاده کنیم، در عوض شر 40 تا افزونه خلاص بشیم. این هم باعث میشه سرعت لود سایتمون بالاتر بره، هم دیتای الکی تو کمتری تو وبسایتمون باشه، هم خیالمون راحت‌تر باشه که کار تمیزتر داره میره جلو. از بین حالا مثلا چه می‌دونم 40 تا افزونه نصب کنیم، هر کدوم 10 تا دونه المان اضافه بکنن دیگه، حالا آدم بگرده تو بین اون المانا یه المان خوب پیدا بکنه، پیدا بشه، پیدا نشه. و نکته خیلی مهم که خیلی وقتا حالا مربوط نمیشه، حالا بیشتر به در واقع مربوطه به سایت هایی که خیلی وقت دارن کار میکنن یا خیلی افزونه رو سایت خودشون تست کردن، دیتابیس تکانی مثل خانه تکانی. لطف کنین حجم دیتابیستون رو همیشه در نظر داشته باشین که الان حجم دیتابیس چقدره، چقدر دیتا توش وجود داره، هفته پیش چقدر بوده. این عدده رو وقتی داشته باشین، یهو اگر دیتا زد بالا، مثلا چون تا قبلا 30 مگ بود الان یهو شده 200 مگ، خب آدم میفهمه یه اتفاق ناجوری این وسط افتاده. و خیلی وقتا هم هستش که ما یه افزونه‌ای رو الان دی اکتیو میکنیم، پاک میکنیم، یا اصلا تستی نصب میکنیم، یا نه اصلا خود افزونه میزنه ساختار خودش رو عوض میکنه، یک عالمه دیتای کاذب میمونه تو اون دیتابیس. و این باعث میشه که فرض کنید یه اتاقی که خیلی منظمه، در واقع یک انباری که خیلی منظمه، ولی هر سری کاربر میخواد بره و حالا در واقع یه چیزی از اون انبار بیاره، ممکنه تا ته انبار مجبور شه بره، ممکنه ساعت‌ها بگرده دنبال اون تو حالت فیزیکی، تو حالت واقعی، دنیای واقعی. تو دیتابیس هم همین اتفاق میفته. خب گشتن 300 کیلوبایت دیتا راحت تر یا 300 مگابایت دیتا؟ خب حالا فرض کنید حالا به این هارشی هم نه، به این سختی هم نه، ولی مثلا دیتای 30 مگابایتی با دیتای 60 مگابایتی خب خیلی تفاوت داره گشتن توشون.
پس حجم دیتابیس رو حتما در نظر داشته باشین و حجم فایل هاتون رو. خیلی وقتا من میبینم یک افزونه نالی نصب میشه روی وبسایت یا یک پوسته نالی نصب میشه، کاربرم سریع پاکش میکنه، خیالش هم راحت که همیشه درسته، در صورتی که ممکنه یک فایل کرم، حالا در واقع کرم فایلی ساخته شده باشه و اون شروع کرده باشه به استفاده نابجا از دیتا، در واقع استفاده نابجا از منابع سرورتون، از فضای میزبانیش داره استفاده میکنه، در واقع هارد دیسکتون رو داره پر میکنه الکی، ممکن از رمتون واسه ماینینگ استفاده بکنه و خیلی اتفاقای دیگه. پس لطفا البته بیشتر سمت رم نمیرن، از رم یه استفاده های دیگه میکنن بی انصافا که خیلی استفاده های دارکیه. در کل لطفا مراقب سلامتی وردپرستون باشین. درسته که وردپرس میگن سیستم کندیه، ولی اگر مراقبش باشیم و به سلامتیش توجه بکنیم یکی از بهترین سیستم‌های مدیریت محتوای دنیا هستش. اگر که حالا لایک و کامنت این ویدیو هم خوب باشه، مثلا میگم نسخه دوم رو بسازم، حتما کامنت هاتون رو درج بکنید. اگر سوالی دارین یا اگر سولوشن جایگزین بهتری دارین یا نکته احساس میکنین جا افتاده بهم بگین تا نسخه دوم اون رو در نظر بگیرم. موفق باشین.